خانم آقایان، همیهنان گرامی، بینندگان و شنوندگان ارجمند، به همه شما درود میفرستم. من حسین فرجی هستم و برنامه ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. به میمنت و مبارکی همیهنان گرامی، انتصابات در جمهوری اسلامی به اسم مجلس، طویله مجلس، به پایان رسید و ذوب شدگان در ولایت فقیه رفتن به طویله. اینی که همیهنان گرامی، چرا من میگم طویله؟ این صحبت من نیست، این نماینده دولت، نماینده آقای احمدی نژاد در پارلمان فرمودن که اینجا طویله است و تو این طویله یده گاو نشستن. اینو من نگفتم. بنابراین همیهنان گرامی، مقام معظم روضه‌خوان بزرگ احتیاج داشت به یه طویله‌ای که یه عده گاو بسیار رام در اونجا حضور داشته باشن و هرچی دفتر مقام معظم رهبری و آقای وحید کارچرخانشون صبح به صبح ابلاغ میکنن به اون طویله و اون گاوها، اینها بدون سوال جواب اطاعت امر بکنن. این پارلمان جمهوری اسلامیه. آقای رئیس روضه‌خوان‌ها همیهنان گرامی تصمیم بر این گرفته که مزه قدرت بسیار بهش گوارا بوده، تصمیم گرفته یک مجلس مطیع، یک رئیس جمهور مطیع‌تر و یه عده از سرداران محترم اسلام رو که دورورش هستن، شکنجه‌گر و غارتگر و خان، سفره‌ای که خانی که گسترده ازش، همه دوربریای مقام معظم روضه‌خوان بزرگ استفاده میکنن، اینها مشغول چریدن باشن، ایشون هم در اون بالا فرامین صادر بکنن و مملکت یک قبرستان بزرگ باشه. مقام معظم روضه‌خوان بزرگ هم تشخیص داده که در این شرایط هیچ کس قدرت اینی که در این مملکت بتوانه در برابر نیروی عظیم نظامی، امنیتی، زندانها و کسانی که در اجرای فرامین، یه مسئله ما داریم که گفتم برین نمیدونم ابروی طرف رو بیارین، چش طرف رو بیارین، رفتن سر طرف رو آوردن. ما داریم، اونم داشتیم در طول تاریخمون، بسیار دیدیم از این منازه، اما در طول تاریخمون ندیدیم هرگز یه مولای روضه‌خوانی که تو همین چند سال قبل شلوارشو میکرد توی پوتین، سوار یه موتور میشد، میرفت یه جا روضه میخواند و 10 تومان بابت روضه‌خوانی میگرفت. حالا این آدم آمده در رأس یه کشوری با 7000 سال تاریخ قرار گرفته، کشوری که تمدن جهانی مدیون اون کشور از نظر فرهنگی، از نظر روابط اجتماعی، از نظر حقوق زنان. ما جز کشورهای نادری تو دنیا هستیم که سرداران نظامیمون زن بودن. 2 روز دیگه 8 مارس همیهنان گرام، و من به مناسبت همین 8 مارس امروز گفتگوی دارم با سرکار خانم دکتر نوشین ثابتی. اما همیهنان گرام، داشتم به این موضوع اشاره میکردم، ما در کشوری زندگی کردیم که حتی پادشاه زن داشتیم در تاریخمون. زنان نقش درجه اول داشتن در کی؟ 2500 سال پیش. و حالا در مملکتی زندگی میکنیم که زنانی مثل نسرین ستوده به جرم دفاع از حق و حقوق زنان و انسانها در زندان با 3 تا بچه کوچک، حدود 1 سال در زندانه و براش حکمی درست کردن که حدود 6 سال باید در زندان بمونه و معادل 10 سالم حق دفاع کردن از به عنوان وکیل، به عنوان قاضی، به عنوان وکیل دادگستری نداره. این آقایان محترم، این آقایانی که حکمشون آقا امام زمان صادر کرده، یک بچه 12 ساله این خانم نسرین ستوده رو که آمده مادرش رو ببینه، نه به جرم اینی که پوشش اسلامی نداشته، نه، به جرم بدحجابی
در برابر پدرش، فحاشی کردن به پدرش در برابر بچه و اجازه ملاقات با مادرش رو ندادن. ما در یک همچین کشوری داریم زندگی میکنیم. در کشوریشه آدمی مثل آقای سلطانی و وکیل دیگه، مثل آقای سیف زاده، ده ها نمونه میتونن براتون بیارن، تمام وکلایی که در عرض این مدت چند سال، مثل آقای زرفشان که حالا آزاد شده، دفاع که آقای شعله سعدی که در مجلس خود اینا بوده، این کسانی که جرم بزرگشون اینه که از حقوق انسانها دفاع کردن. شما در عقب افتاده ترین کشورهای جهان یک وکیل دادگستری میاد بهش وقتی که حق دفاع میدن، میاد در کانون وکلای دادگستری ایران، میاد از طرف کسی که متهمه به یک جرم، این آقا میاد و شروع میکنه لوایع دفاعی رو تنظیم کردن، با وکیلش ملاقات میکنه، با موکلش، و سعی میکنه نقاط ضعفی رو که در قانون و به اصطلاح مطالبی که دادستان نوشته یا بازجوها نوشتن، نکاتی رو پیدا بکنه که به عنوان نکات ضعف، و بعد بیاد در دادگاه از اونا دفاع بکنه و موکلش رو سعی کنه آزاد کنه یا جرمش رو سبکتر کنه. شما در هیچ کجای دنیا، در عقب افتاده ترین کشورها و در دیکتاتورترین کشورها ندیدید که اول به کسی اجازه بدن به عنوان وکیل دادگستری از یک متهمی دفاع بکنه، ولی بعدن خود این آدم رو به جرم دفاع از یک متهم بگیرن زندانیش کنن. چیزی که در حکومت محترم جمهوری اسلامی و نمایندگان الله بر روی کره زمین و نمایندگان آقا امام زمان به وفور میتونید ببینید، نه یکی، نه دوتا، ده ها مورد جایگاه وکلای شرافتمند در این دستگاه زندانه. یک عده زیادی از کسانی که در دادگاه ها به عنوان قاضی شرافتمندانه رفتار میکردن همه رو مرخص کرد یا در زندان. چه کسایی الان در رأس دادگاه هستن؟ آقای پیر عباسی، آقای صلواتی، انواع و اقسام، آقای سعید مرتضوی محترم و خیلی از اینها، حیدری فر. شما در هیچ کجای دنیا ندیدید قاضی اسم مستعار داشته باشه. آقای حداد اسم مستعاره. حکم 10 سال 15 سال صادر کردن برای وکلای دادگستری در ایران مثل آب خوردن میمونه. 18 سال آقای سلطانی رو به جرم دفاع از حقوق انسانها، فعالیت در کمیته حقوق بشر در ایران، و مهمتر از همه اینی که ایشون برنده جایزه دفاع از متهمین سیاسی در نورنبرگ جایزه بهش دادن، موقعی که میخواسته بره نذاشتن، حالا اون جایزه رو بهش پرداختن. معمولا میدونید در تمام دنیا وقتی یه جایزه رو به یه نفر میدن، در پس این جایزه یه مقداری هم از نظر مالی، مثل جایزه اسکار، مثل جوایز متفاوت در دنیا و مثل جایزه نوبل که مثلا به خانم شیرین عبادی 1,000,000 دلار به عنوان بردن این جایزه پرداخت کرد. آقای سلطانی رو به جرم کسب مال از غیر، یعنی همین بردن این جایزه که نگرفته، نذاشتن بره، محکوم کردن 4 سال به بابت این جریان. حالا 16 سال ایشون رو محکوم کردن، 16 سال و 20 سال ایشون حق انجام وکالت نداره. در چه کشوری این اتفاق افتاده عمیانان گرامی؟ در کشوری که آقای سعید مرتضوی، یکی از نادر انسانهای شریف، واقعا ایشون رو باید کپی برداری کرد برای همه جهان صادر کرد. این آقای سعید مرتضوی که دستش به خون عده زیادی از همیهنان ما آغشته است، ایشون رو در یک سن 21-22 سالگی
آوردن زیر دست آقای اژه‌ای، یا جوانی درجه یک در جمهوری اسلامی، کارآموزی کرد، بعد ایشون رو آوردن و کردن دادستان انقلاب ایران. چه شلتاقی کرد! تعداد بیشماری از روزنامه ها رو، درست مثل دادگاه هیتلری، ایشون به عنوان رئیس دادگاه فحاشی میکرد، فحاشی میکرد با آدم ها. یاد گرفته بود از اربابش آقای محسنی اژه‌ای. یادتونه آقای محسنی اژه‌ای رئیس دادگاه مطبوعات بود؟ همین آقای سرخیز که الان به جرم شرکت در نمیدونم انتخابات مسخره سال 88 در زندانه، قلبش ناراحت شده، بردنش بیمارستان امام خمینی، دست و پاشو با دستبند بستن به تخت، همسرش و برادرش و خواهرش آمدن ملاقاتشون، اداره حراست بیمارستان آمده هم آقای سرخیزو و هم خانوادش کتک زده. شما هم چیزی میبینید؟ یه بیماری رو بزنن؟ بعد اینقدر حال ایشون بد شده بردن سی سی یو. این مملکت آقای امام زمانه. حالا این آقای محسنی اژه‌ای در دادگاهی که رئیسش بود و این آقای سرخیز رو به جرم نوشتن مقالاتی در دفاع از اصلاحاتچیا، نه از ماها، نه ما که ضد انقلاب، بردنش در این دادگاه. آقای محسنی اژه‌ای شروع کرد صحبت کردن، آقای سرخیز ایراد گرفت، گفت آقای رئیس دادگاه این صحبتایی که می‌کنین حقیقت نداره، حق هر متهمیه. ایشون برگشت گفت خفه شو، قندونی که براش گشتن تو دادگاه پر قند بود، برداشت پرت کرد سرفت آقای سرخیز. آقای سرخیز جا خالی داد، اینایی که میگم همین انانی گرامی داستان نیستا، جا خالی داد. آقای رئیس دادگاه محسنی اژه‌ای از اون پشت ریاست میز ریاست دادگاه اومد گوش آقای سرخیز رو گاز گرفت. نخندین همین انانی، واقعیته. و بعد آقای سرخیز رو در حالی که حالش بد بود، هنوز حکمم صادرش، بردنش پزشک قانونی، براش 15 روز معالجه نوشتن. و آقای سرخیز از آقای محسنی اژه‌ای محترم که فتوای قتل‌های زنجیری هم به وسیله ایشون و دوستان دیگرش از جمله آیت الله خوشبخت از فامیلای همسر مقام معظم روضه‌خانه بزرگ صادر شده بود، ایشون بر علیه آقای محسنی اژه‌ای به عنوان اینکه رئیس دادگاه کار خلاف کرده شکایت کرد، اون پرونده رو مختومه اعلام کردن، آقای سرخیز رو به این روز انداخت. زندان انفرادی، کتک، شکنجه، و بعد حالش بد شده، ناراحتی قلبی شدید پیدا کرده، بردنش بیمارستان، بستنش به تخت، همسرش و خانوادهش آمدن ملاقات، اداره حراست بیمارستان آمده اینا رو کتک زده. پیدا کردید جایی رو همچی چیزی؟ کیف نمی کنید همیانان گرامی، کیف نمی کنید از اینکه ما یک حکومتی داریم که انتخابات درش هست، رؤسای جمهورش مثل آقای رفسنجانی که خودش از پایه های ظلم و جنایت بوده، و آقای خاتمی مردک بزدلی که با شادروان مصدق اونو مقایستش میکردن، خنددار ها، با گاندی مقایستش میکردن. مردک اومد در سازمان ملل متحد، همه نمایندگان اون دوره سازمان ملل متحد، آقای کلینتون رئیس جمهور، عده زیادی عکس گرفتن، ایشون ترسید نیامد، توی عکس یادگاری نیامد. 175 کشور ایستادن عکس گرفتن، آقای خاتمی نبود. این مردک دلقک احمدی نژاد شجاعتش بیشتر از این آقای خاتمی بود، حداقل اینقدر جربزه داشت که با وجودی که فهمید مقام معظم روضه‌خانه بزرگ ایشون رو با تقلب از صندوق درآورده، آمد گفت شما رو یه عده چرتی مجلس خبرگان انتخاب کردن، منو 27 میلیون ایرانی انتخاب کردن، چون طرف گفته بود خودش دیگه، بنابراین من محق‌تر از شما هستم از قول مردم حرف بزنم. اینا شایعه نیست، اینا چیزایی است که در روزنامه ایران هم منعکس شده. همین آقای خاتمی و همین آقای رفسنجانی
دو تا بزدلی که ما که ادعا نمی کردیم اینا خوبن، ما که ادعا نمی کردیم اینا قهرمانن، ما می گفتیم اینا از پایه ها و ستون های همین حکومت ظلمن. من بارها گفتم همینان گرامی، هیچ کدوم از این آقایان اصلاحاتچیا تا به حال نیامدن راجع به جنایات اون پیر فرزانه که از اول انقلاب دستور قتل کشتار آدم ها رو میداد، چه نمایندگان رژیم گذشته که باید میرفتن در یک دادگاه عادلانه در حضور هیئت منصفه، حالا نه هیئت منصفه، با وکیل میامدن راجع به مملکتی که آقای هویدا 13 سال نخست وزیرش بود، میومد در یک دادگاه عادلانه با حضور خبرنگاران داخلی و خارجی و تماشاچی راجب، اگه شما نمیگین 13 سال خیانتاش حرف میزد دیگه. شما بردید توی دادگاه دربسته، یه مشت از این اراذل هم بردید اونجا، رئیس دادگاه هم یه مردکی مثل خلخالی، درا و تلفونا و همه رو قطع کرد، درا رو هم بست توی دادگاه، در عرض 10 دقیقه ایشون رو محکوم به مرگ کرد. همین آقای هادی قفاری که الان جزء اصلاحاتچی های طرفدار آقای کروبیه آمد بیرون، اسلحه رو کشید گذاشت پس کله آقای هویدا، ایشونو کشت تو دادگاه از موقعی که میرفتن بیرون. برید خاطراتشو بخونید. این مملکت آقا امام زمانه و اون پیر فرزانه که هم آقای کروبی و هم آقای موسوی هم میهنان گرامی یقه درانی میکنن که دوران اون پیر فرزانه، اون آدم قانونگرا، اون آدمی که بخواست بهش بسازه برای مردم ما، این آقا اومده همه اون خوبی های مقام معظم رهبر کبیر رو زیر پا گذاشته. نه خیر آقایون، ایشون جانشین برحق همون مردکیه که با یه حکمش بین 5 تا 10 هزار نفر از بچه های ما رو کشته. چون اینه و در اون کشتار و قتل همین آقایون اصلاحاتچی ها سهم عمده داشتن. یکی به من زنگ زد که آقا چه موقعی هر موقع ما حرف میزنیم میگه چه موقع مطرح کردن این حرف هاست، که این موقع مطرح کردن این هاست، که آقای گنجی، آقای مهاجرانی، آقای اینا سازگارا، آقای فلان الان چه موقع یقه اینا رو گرفتنه، یا آقای موسوی یا آقای کروبی چه موقع ما باید بگیریم؟ ما زمانی یقه اینا رو میگیریم که در عمل میبینیم کارایی دارن میکنن که این کارها به ضرر مبارزه مردم ایرانه. اگه این آقایون نبودن، اون خیزش بزرگ سال 88 به نتیجه رسیده بود. آقای موسوی اومد گفت ما در چارچوب قانون اساسی میخوایم کار کنیم، ما به اون رأس نظام کاری نداریم، ما کسانی که مجریان اینا رو خطا کار میدیم، در حالی که مردمی که آمدن تو خیابون با اون رأس نظام کار داشتن، چه در زمان اون امام کبیر و چه جانشین برحقش این مردک، با اینا کار دارن، اینا مملکت ما رو به روز سیاه نشوندن. و جانب اون آدم دست چهارم و پنجم و ششم و هفتم و نمیدونم دهم که اونا کاری نیست، اونا یه عده دریوزه و مزدورن، حقوق میگیرن آدم میکشن. اگر در یک حکومت عدل و انصاف و مردم سالاری حاکم بود، روزنامه ها آزاد بودن، احزاب آزاد بودن، مثل اینجا ها میبینید دیگه. حالا اینجا من نمیگم دموکراسی فوق‌العاده، نه، شما برید در آلمان رئیس مجلس رو به جرم اینکه شوهرش خانومی بود، بارها گفتم، از اتومبیل دولتی استفاده کرده رفته یه شهر دیگه، از ریاست پارلمان میکشنش پایین. رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا آقای کلینتون رو با فضاحت تموم میارن در یک اتاق، نیومد دیگه تو دادگاه، نشست، کوچکترین مسائل سکسی رو که با خانم لویسکی داشت گفت و معذرت خواست از مردم. یعنی به دریوزگی میکشن یک کسی رو که کوچکترین خطایی میکنه. رئیس جمهوری آلمان آقای ولف در زمانی که نخست وزیر ایالت شمالی آلمان بوده، رفته هیچ کار خلافی هم نکرده، یه خانه خریده از دوستش، از اون قرض گرفته با یه مبلغی کمتر، اینجا ما تو روابط ما هم هست،
من میام از یه نفر پول قرض میکنم، میگم آقا برای اینکه منت نداشته باشی یه بهره هم من میدم به تو، بهره هم میدم. بعدن اومده رفته 3 ماه بعد از یک بانک دیگه پول گرفته، پول اینه داده، میگن بهره ای که از بانک بعدی گرفت، از این بانک گرفتی دادی به اون خانوم 1% یا 0.5% کمتر بوده از همه که به کسای دیگه میدادن. آقای ولپو کشیدن پایین، معذرت خواهی کرد، از ریاست جمهور برکنارش کرد. حمل آن که دارم با شما صحبت میکنم 6 میلیارد دلار، 6 میلیارد دلار پول نفت واریز نشده به حساب دولت، همین امروز تو مجلس یقه آقای احمدی نژاد گرفت. نخیال کنید که اینا که یقه احمدی نژاد گرفتن آدمای خوبی هستن، آدمای معتقد به این هستن که حیف و میل نباید بشه. نه، اینا زده خوردهای درونی تو رژیمه که دست هم دیگر رو باز میکنن. و من همیشه گفتم ما باید خدا رو شکر کنیم احمدی نژاد اومد، چون اگه خاتمی بود و آقای رفسنجانی بود و اینا بودن، اینا کسانی بودن که ماله میکشیدن 16 سال عمر ملت ما رو، این مردک رفسنجانی جانی و آقای خاتمی جانی تر، دوتایی هدر را. اینی که آقا شما نمیدونم باید در نظر بگیری این خاتمی دورهی که بود مطبوعات آزاد بود، کتاب آزاد بود، اینا شوخیه. من یک بار این مسئله گفتم اوائل انقلاب، یه عده جمع شدن تو خونه ما و می اومدن راجع به مسائل سیاسی هر روز خونه ما صحبت میکردن. من خونم یه جایی بود، یه بالکن بزرگی داشتم و جمع می شدن بچه های سیاسی، کل مرکز اینا بود، می اومدیم حرف می زدیم راجع به اوضاع ایران، چی شده، چرا اینا اومدن این کارا رو کردن، مردم هم مگه آزادی نمیخواستن؟ اینا آزادی دادن اون کشتارهای اول انقلاب. یه آقای نشسته بود توی منزل، برای 10th بار اینو میگم، نشسته بود اون گوشه حرف نمی زد. من گفتم آقای فلانی شما اظهار نظر نمی کنید. گفت من چی بگم، من فقط یه مثل براتون میزنم. همشهریای ما آدمای پرکاری هستن، ما توی منطقه سردسیر زندگی میکنیم و بیشتر کارهای عمرانی توی این مملکت به وسیله همشهریای ما انجام میشه. زمستونهایی که میشه چون منطقه ما برف و سرما و یخبندانه، کارگرای منطقه ما اکثرا میرن به نقاط گرم سیر. گفت یک از این همشهریای ما بلند شده رفته به آبادان. آبادان گرمه دیگه، میدونی بندر عباس گرمه، خیلی جاها هستن گرمه در زمستان. رفته اونجا، رفته توی میدونی که کارگر عمله میخواستن، اونجا وایستاده و بعد یکی اومده گفته آقا کار میکنی؟ آدم قلچماقی هم بوده، گفته بله. سوارش کردن بردنش تو خیابون، گفتن این خیابونو باید بکنی. صبح ساعت 6 کارشو شروع کرده، خنک بوده هوا، یه خورده خنک نه میشه تحمل کن. آفتاب که افتاده این دیده گرما به قدری وحشتناکه که این نمیتونه کار کنه. یه آدمی که از یه نقطه سردسیر اومده بیل و کلنگ و گذشته، گفته من کار نمی کنم، رفته تو این قهوه خونه که میدونید تو این شهرها من دیدم، مثلا قهوه خانه آذربایجانی ها هست، قهوه خانه نمیدونم لرستانی ها هست، هستش در نقاط مختلف ایران. رفته اونجا گفته من یه پوستین میخوام. گفتن تو آبادان پوستین؟ گفته بله. خندیدن و بعد یکی گفته حالا ما میگی به اینا. گفتن یه روز یکی از دوستاش بهش خبر داده که پوستین پیدا کرد، پوستین خریده. بعد رفته دوباره سر همون چهارا، سر اون میدون با پوستین، بردنش تو همون خیابونی که باید کار میکرده. موقعی که شروع کرده به کار کردن، این پوستین انداخته رو کلهش و شروع کرده کار کردن. بیرون حرارت مثلا بوده 40 درجه، بعد از 1 ساعت و نیم زیر پوستین 70 درجه بوده. بعد پوستین زده کنار، گفته آخه چه هوای خنکه، شروع کرده کار کردن. جمهوری اسلامی داره این کارا رو با ما میکنه، یعنی یهو فشار وحشتناک میاره، یهو یه آدم دلغک هم مثل آقای خاتمی میاره و بعد ما میگیم اون پوستین از جریان، پوستین زدیم کنار، میگیم آخه هوا خنک‌تر شد. دلخوشیم به این که ما رو که زندانی کردن اجازه ملاقات بهمون میدن، دلخوشیم که بچه ما که در زندانه شکنجه دیده بیمار شده
بعد از یک سال از انفرادی بردنش عمومی. خوشحالیم، خوشحالیم که یه شب مهمونی برقرار کردیم و این اراذل و اوباش از در و پنجره نریختن تو. خوشحالیم، خوشحالیم که آخر سر حقوقمون رو دادن، چیزی ازش کم نکردن. خوشحالیم به جای اینکه قبض گازمون بیاد 2 میلیون یا 1 میلیون، حالا شده 800,000 تومان. اینا همش خوشحالی شده برای ملت ما. همین الان اینا همه خوشحالی شده. در چه کشوری؟ در کشوری که گفتم براتون تمدن جهانی مدیونشه. دزدایی مثل سعید مرتضوی جانیا و دزدایی مثل احمدی نژاد و دار دستش، مثل خود رهبر و دار دستش، پول نفت رو، یعنی یک کشتی چند میلیون تنی رو پر نفت میکنن، میبرن توی آبهای بین المللی میفروشن، پولشان میرن تو جیبشون. بعد اگر لو رفت پرونده رو اینقدر میچرخونن میچرخونن، این بر شلوغ میکنن، اون بر شلوغ میکنن، اون بر شلوغ، بعد پرونده از بین میره. سر همین 3.5 میلیارد دلاری. حالا امروز که دیگه رکورد شکست، امروز 6 میلیارد دلاری شد. 6 میلیارد دلار پول نفت به خزانه دولت نرفت. این میدونی یعنی چی؟ پول یه بنزینی که رئیس مجلس عوض میکنن 40 دلار نمیشه. 6 میلیارد دلار میدونین یعنی چی؟ امروز داشتم نگاه میکردم یک بوینگ آخرین مدلی که کارخانه جات بوینگ ساخته، تمام امکانات جدیدو داره، میتونه یه از این قاره به اون قاره بدون سوخت بره، سوختگیری مجدد. 300 میلیون دلار قیمتش. 300 که رؤسای جمهوری دیگه، حالا مثلا درو پیکرش رو اگه همه رو شما از طلا بکنین رو نه بهترین امکانات، مثلا میشه 350 میلیون دلار. حالا اینو از 6 میلیارد دلار کم کنین تا بهتون بگم چقدر میشه. توی چه مردمی؟ مردمی که کلیه هاشون رو میفروشن برای اینکه زندگی، گذران زندگی بکنن. همین الان دیگه مردای ایرانی به غیرت معروف بودن. مردانی هستند از ایرانی ها که میدونن همسرشون تنفروشی میکنه و به روشون نمیارن چون گرسنه. دخترای ما تنفروشی میکنن. در چه حکومتی؟ در حکومت یک عده اراذل و اوباشی که میلیاردها دلار پول مردم مظلوم میهن ما رو برمیدارن، مثل آقای خاوری و دوزای دیگه. حالا این یکی شو دیدیم، میان در خارج، همین لس آنجلس بریم ببینی چه خبره، بریم ونکوور ببینی چه خبره. بهترین خونه ها رو بالای 8 میلیون 10 میلیون 12 میلیون، ولی قیافه ها رو که نگاه میکنید نشون میده اینا کی هن. غارت کرده اومدن بیرون. آقای خامنه ای، اینا به تو وفادار نیستن، اینا به اون حاتم بخشی های تو وفادارن. یادته آقای صدامو، یادته آقای قذافی رو، میبینی الان سرنوشت بشار اسدو، در یمن دیدی صالح عبدالله رو، در مصر آقای مبارک رو دیدی، بن علی رو دیدی، چاوشسکو رو دیدی. اینا همش سرنوشت محتوم کسانی است که اون بالا که نشستن گول این آدمای مجیزگوی رو میخورن که کارشون تعظیم و تکریمه، نه به خاطر خود اون مردک، به خاطر قدرتش. این در تمام دنیاست، همیشه بوده. ولی وقتی که بوی الرحمن بلند میشه، اولین کسانی که خیانت میکنن اینان. و این خطاب به مردم ایرانه. همیهنان گرامی، اینا همه همیهنان در میرن یا ممکنه گیر بیفتن، ولی این کشور متعلق به شماست. شما میمونی، ایران میمونه.
به قول شادروان بختیار اینا پرانتزن، ولی ما باید چی کار کنیم؟ این خارج کشور رو ببینید تو سر کول هم دیگه، تو داخل یه عده دانشجو اومدن بیرون، من خوشحال شدم، زندانی کشیدن. یک نفر اینا به جز یکی دوتا نمونه شون که نمیگم حالا کیا، بقیه هم دیگر قبول ندارن، افشاگری میکنن، فحش میدن به هم دیگه. بیان به این حرفا رو بذاریم کنار هم، میهنان گرامی، به آینده میهنمون فکر کنیم. آخه هی به من میگن آقا تو اینا رو هی میگی، و چیکار کنیم ما؟ اینا رو که ما گفتیم، این آگاهی ها رو مردم پیدا کردن در داخل، که حالا هرچی اینا میگن میخندن، پوزخند میزنن بهشون. وگرنه عده زیادی از مردم ما کسا نمیدونستن در داخل چه خبره، نمیدونستن. ما اون موقعی که میگفتیم اینا دزدن، رهبری دزده، رئیس رؤسای جمهور دزدن، آقای رفسنجانی دزده، آقای فلان دزده، همه میگفتن آقا اینا یه مقدارم شایع است. حالا در میاد این اسناد. وزیر خارجه انگلیس گفته آقا اینا انتخابات مسخره ای انجام بدن، البته با این لحن نگفته، گفته انتخاباتی اصلا غیر دموکراتیک و در یک فضای رعب و وحشت و اینا. گفته اینطوری شروع کردن فحاشی کردن بهش و آمار درست کردن، آمارای تقلبی و حیرت آوره. این آمارا نوشته مرگ 8000 انگلیسی به دلیل سرما و نبود سوخت کافی، 8000 نفر. گزارش رجانیوز نوشته در ماه گذشته در انگلیس 8000 انگلیسی از سرما مردن. رقم نمیشناسن، میشناسن در مورد خودشون خوب بلدن. 10 میلیارد رو میکنن 10 میلیون، 10 میلیون رو میکنن 10، نمیدونم 5 میلیون، 5 میلیون میکنن 1 میلیون، بقیهشون که اصلا لست میشه. اما در مورد مخالفین، آقای جنتی میاد میگه 100 میلیارد دلار آمریکا گذاشته جمهوری اسلامی سرنگومش، 100 میلیارد. آقای اوباما، یکی میگفت دروغ اگه حناق بود عده زیادی گرفته بودن تو جمهوری اسلامی. گفتگو میکنم با سرکار خانم دکتر ثابتی، نوشین ثابتی. امروز 6 مارچ، 2 روز دیگه 8 مارس روز جهانی زنه. من نمیدونم در یک تلویزیون مردانه، تقصیرم نیست، خود خانوما در این مورد کمکاری میکنه. من دلم میخواست راجع به فعالیت‌های زنان صحبت بکنم. موقعی که آمریکا حمله کرد به افغانستان گفتن دموکراسی مستقر. امروز آقای کرزای حکم این آخوندای افغانی رو قبول کرده که حکم صادر کردن زنان از این پس در افغانستان اجازه، درست عین طالبان، اجازه ندارن تنها از منزل بیان بیرون. قوانین به غایت ارتجایی رو آقای کرزای روش صحه گذاشته. کشوری که آمریکا رفته کلی اونجا خون داده، سربازاش کشته شدن یا کشورهای دیگه، حالا که دارن میرن بیرون هنوز هستن. آقای کرزای شروع کرده قوانین طالبان پیاده کردن. اینه خانم دکتر ثابتی، سلام. سلام از بنده. خیلی سپاسگزار که تو برنامه من اومدین. ایر نداره، من بهتون میگم. خب شنیدم که شما به عنوان مدعو مهمان در سازمان ملل متحد بودید، در مورد حقوق زنان صحبت شده، قوانین جدیدی که در مورد زنان روستایی روش بحث شده و فعالیت هایی که شاهد بودید. دلم خود برای همیهنان ما بینندگان تلویزیون بفرمایید که اصلا چطور شد شما رفتید اونجا و چه تأثیری این قوانین میتونه در آینده زنان حالا سراسر جهان نه فقط ایران بذاره؟ اجازه بدید بدون اینکه قصد تعارف داشته باشم، ابتدا سلام عرض کنم به تمام ایرانیان عزیز که شاهد این برنامه هستن و سپاس بسیاری دارم از شما که این موقعیت رو برای من ایجاد کردید که بتوانم با
ایرانیان داخل کشور گفتگو داشته باشم، زیرا که مدتی است با افتخار همکاری با تلویزیونی رو دارم که تنها در در آمریکا و کانادا پخش میشه و با اینکه دوستان بر روی اینترنت منو پیدا میکنن، ولی این موقعیت غنیمت سپاس فراوان و مجدد از شما جناب فرجی عزیز. و باز اجازه بدید که تبریک عرض کنم یا خجسته باد بگم فرارسیدن 8 مارچ روز جهانی زن رو به تمام زنان و مردان آزادی جهان و هممیهنان عزیزم. امیدوارم که در آستانه این روز بیش از پیش فعال باشیم برای احیای حقوق و برابری زنان که نیمی از ملت مردم جهان رو تشکیل میدن و دارای صدا نیستن متاسفانه در قرن 21 هنوز. همجور که شما اشاره کردید و فرمودید، شانس این رو داشتم که در 56 کمیسیون بررسی حقوق زنان وابسته به سازمان ملل شرکت داشته باشم و گزارشی رو تهیه کردم که البته در برنامه خودم امروز ساعت 5 از تلویزیون عصر امروز مقداریش رو به عرض خواهم رسون و بعد در مجله درج خواهد شد. چیزی که امروز امسال مورد بررسی بود همجور که فرمودین و مورد بحث بود، توانبخشی به زنان روستایی بود در جهان. شرکت چشمگیر و فعال زنان از سراسر جهان بی نظیر بود و البته عکس‌هایی هست که اگر خواستن دوستان در اتاق فرمان میتونن نشون بدن. زنان افریقا، ولی این اولین روز جلسه هست و اینم عرض کنم که ساختمان سازمان ملل در حال ترمیم هست در حال حاضر و بیشتر این عکس رو اجازه بدین اشاره کنم، اینها بانوان مراکشی هستند که در این اجلاس شرکت کردند و بانوان دکتر و وکیل و تحصیل کرده که کار و زندگیشون در خدمت زنان مراکش و زنان جهان هست. مسئله که بیش از پیش در این اجلاس به چشم میخورد، نقش ایژوکیشن دادن یا آگاهی دادن به کودکان و نوجوانان هست از مدارس که چگونگی برابری حقوق زن و مرد رو بشناسن و تحت به اصطلاح نظر داشته باشن. جالب این هست که این بذارین این عکسم تا رد نشدیم خدمتون بگم، بانوانی که از افریقا به دلایل سیاسی نتوانسته بودن شخصا حضور پیدا کنند و به نیویورک بیان، از طریق ساتلایت با بانوان صحبت کردن. عرض می کردم که مسئله مهم در که بسیار توجه من جلب کرد جان فرجی این بود که از اروپا که انسان فکر میکنه خب زنان دارای حق و حقوق حداقلی یا حد اکثری هستن حداقل نسبت به ما، متاسفانه مهمترین مسئله خشونت جنسی بر علیه زنان هست که در اروپا بیداد میکنه. من خودم هم شاهد بودم، حالا براتون بعدم میگم که مثلا وقتی میشینم مسابقه فوتبال نگاه میکنم، خانمش نشسته مثلا یه سوالی میکنه، طرف بلند میشه با شیشه آبجو میزنه تو سر زنش رو از توی پنجره زنش رو پرت میکنه. و بدتر از اون خشونت جنسی بر علیه زنان هستش که در اروپا انجام میشه. اما در آسیا و افریقا بدترین اتفاقی که میفته نسبت به دختران و زنان ما، ازدواج‌های در سنین بسیار کم هست و بردهداری هست. و یه چیز جالبی که من اونجا متوجه شدم این بود که در قریه‌ای در پاکستان، شاید اینو دوستان نشنیده باشن، برای اولین بار باشه که باهاش آشنا میشن، در قریه‌ای در پاکستان زنان رو به عقد و ازدواج قرآن در میارن. یعنی چی؟ شما شنیده بودید؟ یعنی اینکه در سنین بسیار کوچک یا بزرگ، زنانی که در خانواده‌های متمول هستن به دلیل اونکه اون ثروت در اون خانواده حفظ بشه، اجازه ازدواج به اینا نمیدن و اونها در تمام طول عمرشون باید قرآن رو حفظ کنن و به نام حافظین قرآن نامیده میشن.
که این اصلا به اسلام ربطی نداره و به دیانت ربطی نداره. این سنت هایی که ازش استفاده و سوء استفاده میشه. مثل ختنه زنان دیگه که به عنوان سنت الان در بیشتر کشورهای عربی هستش. بله در کشورهای افریقایی هستش همونطور که فرمودین. و در واقع این اجلاس که 56مین اجلاس بود خدمتون عرض کردم، هر سال زنان از سراسر جهان سعی میکنن ندا و صدای خودشون رو به وسیله سازمان ملل به جهانیان برسن. در اتفاقات ناگهانی نمیفته، یعنی همجور که اطلاع دارید و بینندگان عزیز میدونن سازمان ملل قدرت این رو نداره که قدرت اجرایی نداره. سعی میکنن که از این طریق با دولت ها و سازمان های غیر دولتی، NGO ها، Non Government Organization ها و اینها کمک کنن به موقعیت زنان در جهان. ولی شما همین مطلبی رو که فرمودید که امروز واقعا خیلی غم‌انگیزه، در آستانه روز جهانی زن ما ببینیم رئیس جمهور افغانستان بیاد چنین مطلبی رو ابراز کنه و شما ببینید که پس United Nation یا سازمان ملل متاسفانه هیچ قدرت اجرایی نداره. ولی اتفاقی که میفته، تمام این اجلاس ها، تمام این سخنرانی ها که از 27 مارس شروع میشه و تا 27 فوریه شروع میشه و تا 9 مارس ادامه داره، هر سال به صورت مکتوب در میاد و ازش نتیجه گیری هایی میشه و امید این هست که نهایتاً آگاهی ها رو، سطح آگاهی ها رو بالا ببره و مردم یا گروه ها و ارگانیزیشن ها علاقه مند بشن که با تهیه بودجه و فعالیت و لابی کردن در دولت ها بتونن به موقعیت زنان جهان کمک کنن. مسئله ای که من قبطه میخورم و متاسفم برای شرکت در اینجا این بود که ناچار شدم برگردم به دلیل کارم و مسائل دیگه. شرکت ایران در این اجلاس دیروز اتفاق افتاد، روز 5 مارس که من عرض کردم متاسفانه نتونستم در اون باشم. ولی حتما چند تا خاش خانم پرسیدم اونجا. نه، چیزی که من دیدم اتفاقا گویا جلسه خیلی خوبی بوده و به تعدادی از خانم ها فعالین زنان ایرانی، نه از ایران کسی نبوده اصلا، ولی دوستانی اتفاقا یکی از موارد بحث این هستش که زنان جهان از همه جای جهان باید اجازه داشته باشن که در چنین اجلاس هایی شرکت داشته باشن و از ایران فعالین زنان به وسیله ویدیو و من میدونم مثلا یکی از شرکت کنندگان خانم شیرین عبادی بوده که قسمت کوتاهی رو از صحبت ایشون رو شنیدم و قسمت دومش رو هم ندیدم. بله. داخل نیست. نه تمام فعالیه میام که فکر میکنم شرکت کردن خارج از ایران بودن. بله. اونهایی که در ایران هستن که به هیچ عنوان حتی نمیدونم. اینجا این سفیر لیبی هستش در سازمان ملل و البته خانم برادر من، خانم پدیش ثابتی که از دلگیت های یوکی یا نمایندگان انگلیس هست، در اینجا هم دفتر انگلیس هست وابسته به سازمان ملل که اینجا رسپشنی بود. خب این نماینده لیبی راجع به حکومت جدید در رفتارش در آوردن صحبت بسیار بود ولی خب خیلی خصوصی بود. من نمیدونم چقدرش رو اجازه دارم بگم یا نگم، ولی بدانید که اینها حقیقتا از صمیم قلب سعی میکنن و میخوان که تغییرات اساسی ایجاد بشه. ولی سیاست ها، شما فکر میکنید آقای کرزای که این سخنان شیرین رو بیان کردن نظرات خودشونه؟ خیلی. این هم وزیر سفیر بلژیک هست در سازمان ملل که اون عکس رو ایشون برداشته بود. این ایشون سفیر انگلیس هستن و خانومشون که میزبان بودن اون شب در اون رسپشنی که بود در همون دفتر یوکی در سازمان وابسته به سازمان ملل. و ببینید متاسفانه داستان اینه که بیوگرافی است. بذارین از این مطالب بیایم یک کمی بیرون. شما برشت کارن شوش نه بله من دارم همین خواستم عرض کنم. بیایم به این بپردازیم که تبریک من، سپاس من به بانوان ایرانی داخل ایران و خارج ایران به دلیل اینکه
اینم بگم، اینم زیباترین فرش ایرانیه که تزیین بخش یکی از تالارهای سازمان ملل هست. فرش واقعی بسیار زیباست، اصلا بی نظیره و تمام شعر و چیز درش به زرکوب هست. یعنی جمهوری اسلامی داده به سازمان ملل؟ حتماً، من نمیدونم تاریخشو حقیقتاً. انقدر ما اونجا که بودیم بدو بدو بود، از صبح زود ساعت 6:30 ما پا میشدیم حرکت میکردیم، به مدت یک هفته که من اونجا بودم و تا دیر وقت در قسمت های مختلف. اینم تنها خانواده ایرانی بود که من اونجا دیدم. تا زمانی که در اونجا بودم آقای فراهانی، اونجا باهاشون آشنا شدم، دخترشون که از لس آنجلس خانم وکیلی هستن و همسرشون که در نیویورک اینها خود خانم آقا هستن و خیلی باعث خوشحالی. شما راجع به مسئله ایرانیان، بانوان ایرانی در داخل ایران، فعالیت هاشون در طی خصوصا 33 سال گذشته بی‌نظیر و چشمگیر. شما ببینید تمام این افرادی که از کشورهای اروپایی و غیره شرکت کردن در اونجا، باور بفرمایید من اقراق نمی کنم و تعارفم نمی کنم با خودمون، به گرد پای زنان ایران می رسن با تمام آزادی هایی که دارن. ببینید شرکت بی نظیر زنان ما در مسائل ایژوکیشن، دانشگاهی، به دست آوردن رتبه های عالی در ورزش، در هر هنر، با اون محدودیت هایی که در داخل دقیقاً در مورد ورزش قابل مقایسه نیست. یعنی واقعا من نمیدونم چگونه، من به عنوان یک روانشناس، میزان قدرت و صحت و سلامت و پرکاری زنان ایران برای من باعث افتخار و حیرته. دقیقاً به دلیلی که شما فرمودید، به دلیل محدودیت مقام و موقعیتی که در ایران هست. ببینید شما حرفتون یادتون نره خانم دکتر ثابتی، مرد زنان میهن ما اجازه ندادن به این رژیم عقب افتاده عهد حجر که اون رفتاری که آقای کرزای با زنان افغانی میکنه با زنان ما انجام بدن. مبارزه زنان ما چه در داخل و چه در خارج به قدری جالب بوده که اینا رو وادار کرد که این به این جریانات تن بدن. همین دیروز در کمیسیون مسائل ازدواج اینا، یه قوانینی که اینا قبلا دولت آورده بود و به تصویب می‌خواست برسونه که محدود و محدودتر بکنه، بدون اجازه زن اول یه نفر بره یه زن دوم و سوم بیاره، اینو مجبور شدن که از بین ببرن و با اجازه همسر اول باید این کار صورت بگیره و خیلی محدود کردن این جریان. من خوشبختانه این شانس رو دارم که با بانوان ایرانی در داخل ایران و خارج ایران که در پله‌های در راهروهای دادگاه‌های ایران جسورانه و در واقع جونشون در دستشونه. ببین خانم نسرین ستوده رو شما راجبش صحبت کنید، برای حقوق زن در ایران دارن اینچنین فعالیت میکنن و سپاس بی نهایت و قدردانی همه ما به بانوان داخل ایران. شما هستید که نهایتاً افتخار و آزادی ایران رو مسبب میشید بدون شک، زیرا تربیت و تعلیم و تربیت و پرورش آینده سازان و کودکان و مردان ایران در دست شماست و این رو به خوبی و به آگاهی بسیار زن ما. شما یه اشاره کردید، متاسفم که بگم واقعیت درش واقعیت تلخ هست، زنانی که مجبور به تن فروشی میشن. ولی من امیدم این هستش که حقیقتا از این ماجرا بیاییم بیرون. خیلی کارها میشه کرد، خیلی راه ها هست که انسان با نون خشکی، البته من کیم اینجا قضاوت کنم یا برای کسی نسخهی بپیچم، ولی چیزی که میدونم این هست که بانوانی بسیار هستند که با نون خشک سر گرسنه بر زمین میگذارن، بانوانی که در زندان ها هستند و زیر بار به اصطلاح خفت یا بدبختی و تهجر تندر نمیدن و این روزگاران سخت رو با جونشون که کف دستشون میگذرونن، ولی از افتخار انسانی بشر بودن و انسان بودن البته به وجود و چونه به کمکم کنید به
مغز انسانیست، به شعور انسانیست، به بالایش انسانیست. وقتی 65 درصد کسانی که تو دانشگاه هستن زنان ایرانی هستن، خب این میشه آینده ایران. بسیار امیدوار بود. من وقتم متاسفانه داره تموم میشه خانم دکتر ثابتی. من افتاده بودم رو دور، متشکرم. نه خواهش میکنم. و این نشونه اینه که ما باید با آینده ایران امیدوارتر باشیم. یعنی بچه هایی که حتما زیر دست این زنان تحصیل کرده میان، این بسیار جالبه که تو اون مملکت که اگر هر کشور دیگه ای بود اینا تا به حال درست همون کاری که کرزای کرده بود میکرد، ولی مردم ما زنان ما اجازه ندادن بینا. خیلی سپاسگزارم خانم دکتر ثابتی عزیز از اینکه تو برنامه من اومدید. خب همیهنان گرامی، برنامه من دوربین، بله اجازه بدید که چی؟ بله خب من دوباره دوربینامو گم کردم. بله همیهنان گرامی، بسیار سپاسگزارم که به برنامه من توجه کردید. تا برنامه دیگر من که فردا شب ساعت 8:30 دقیقه به وقت لس آنجلس خواهد بود، با شما خداحافظی میکنم. ضمن سپاس از سرکار خانم دکتر ثابتی، تا برنامه آینده خدا نگهدار. زنده باد آزادی، آینده ایران.